ویدیویی را دست به دست میکنن که احمد فیروز گفته خوردن سیب در رمضان حرام است. این خو یک امر معمولی است، به همگان معلوم است که در ماه مبارک رمضان هر حلاله. در روزهای ماه مبارک رمضان خوردنش برای مسلمان حرام است. ویدیو را این طرفش هم کات میکنن، این طرفش کات میکنن، فقط جایی که بخوان سوژه بسازن، جایی که بخوان مردم را اذیت بکنن، مردم را به تشویش بیاندازن. این اگر اندک عقل باشد، اندک خرد باشد، نمیفهمم که او کسی که ویدیو را میسازه این عمر خود به کجا تیر کرده، یا او کسایی که بعداً این ویدیو را گرفتن و سر ویدیو تمسخر کردن و یکیش میگفت که ما بیزار هستم از این علما. این چه رقم عقل داره که عقلش قدر کار نمیکنه که وقت سیب خوردن در ماه مبارک رمضان حرام است، منظور این کلام چیست؟ چرا این طرف ویدیو آن طرف ویدیو را نمیگذارن که پورا بشنود مسلمان ها؟ یعنی در ماه مبارک رمضان، در روزهای ماه مبارک رمضان مسلمان روزه هست، روزه فرض الله هست، خوردن و نوشیدن در روز حرام است برای مسلمان، مگر کسایی که مریض هستن یا عذر شرعی دارن یا شیخ فانی هستن. مگر کس صحتمند است، چیزی که حلال است در روزه های ماه مبارک رمضان برش حرام است. و چه ربطی داره به شب؟ خب شب من سیب میخورم، در سحری من اگر سیب پیدا شد میخورم. این را گذاشتن ویدیوش دست به دست میکنن، مسلمان ها به تشویش است. باز میگن این یک چیز دیگه حرام شد. ای مسلمان ها، برادران من، خواهران من، بیدار باشین. اینها دشمنان پنهان هستند. من نمیدانم پشت این توطیه، پشت این تمسخر و استهزا، پشت این دسیسه ها فکر نمیکنم مسلمان باشد. این برنامه مدیریت شده از طرف دشمنان اسلام است. میخواد شخصیت و علما را خراب بکنن.